خداحافظ ژان کلود کریر، یادی از فیلمنامه نویس درگذشته فرانسوی. فیلم قطع زمین S7 ساخته آپتین سرابی. گشتی در نمایشگاه سرخیو لارین، عکاس شیلیایی. ژان کلود کریر، فیلمنامه نویس برجسته فرانسوی، 20 بهمن در آستانه 90 سالگی درگذشت. کریر علاوه بر فیلمنامه، نمایشنامه و رمان می‌نوشت و شاعر و مترجم هم بود. او با ادبیات کهن ایران آشنا بود و به خصوص به غزلیات شمس و منطق الطیر علاقه داشت. کریر همسر نهار تجدد، نویسنده ایرانی بود و در سالهای اخیر بارها به ایران سفر کرده بود. علی امینی نجفی، مترجم و منتقد سینما، امروز از کل مهمان منه تا درباره کارنامه کریر با هم صحبت کنیم. آقای نجفی، کمتر فیلمنامه نویسی در نیم قرن اخیر شهرت ژان کلود کریر رو داشته. چرا کریر فیلمنامه نویس اینقدر مهمه؟ برای اینکه اهمیت ژان کلود کریر رو ما متوجه بشیم، بهتره که یه مقدار بپردازیم به خود فیلمنامه. یک فیلمنامه خوب چی هست و چرا اهمیت داره در یک تولید یک فیلم سینمایی؟ از اونجا که فیلمنامه خودش هنر مستقلی نیست، بلکه وابسته هست به سینما یا به فیلم سینمایی، اهمیتش همیشه دست کم گرفته میشه. برای اینکه هرچی ما از فیلمنامه بیشتر فیلم بگیریم و کار بکنیم، در واقع فیلمنامه رو میکشیم، فیلمنامه محو میشه و به جاش در برابرش فیلم ایجاد میشه. حالا ژان کلود کریر به نظر من با تسلطی که با شناخت عمیقی که از سینما داشته، موفق شده فیلمنامه هایی بسازه، حتی با تکیه بر متن های ادبی فیلمنامه هایی بنویسه که آماده بوده برای یک فیلم سینمایی خوب، به معنی اینکه فیلم دیداری باشه، فقط یک متن ادبی نباشه و در خدمت یک فیلم سینمایی قرار بگیره. کریر حدود 150 فیلمنامه کوتاه و بلند در کارنامه‌اش داره. شما کدوم فیلمنامه ها رو موفق تر میدونید؟ کارهایی که ژان کلود کریر به عنوان در واقع پیش زمینه یا متن ادبی برداشته که معروف به اقتباس‌های سینمایی او، خیلی خیلی اهمیت دارن. غیر از این، فیلمنامه‌های اوریژینالی که او نوشته، مثلا فیلمنامه دانتون، من فکر می‌کنم خیلی کار دشواریه. اصولا فیلم تاریخی ساختن خیلی سخته، برای اینکه فیلمساز سرگردان هست بین افراد یا شخصیت‌های چهره‌های تاریخی و زمینه تاریخی. در واقع روی یک لبه تیغ باید حرکت کنه، نه افراد رو به قول معروف کاراکترهای بزرگ تاریخی رو از دست بده و نه در واقع اون چارچوب یا زمینه تاریخی رو. خب توی این فیلمنامه دانتون که بعدن آندره بایده اون رو ساخته، به ندرت واقعا فیلم‌های تاریخی خوبی ساخته شده که همه، هم اهل سینما بتونن با علاقه اون فیلم رو تماشا کنن و هم مورخا مثلا نتونن ایرادهای بزرگی توش پیدا کنن، هرچند که متعلق به مثلا انقلاب کبیر فرانسه است اوایل قرن 18. اصولا من فکر میکنم که ژان کلود کریر برداشت تاریخی خیلی خوبی داشته، حس خیلی خوبی از تاریخ داشته، به خصوص تاریخ رنسانس، تاریخ اواخر قرون وسطا، و این رو در چند تا کار دیگه هم نشون داده، مثلا مثل سوارکار روی بام که بر اساس یک اثری از ژان ژیونو هست، یا فیلم سیرانوی براژقک که باز یک فیلم سینمایی خیلی جذابی در آورده از یک نمایشنامه‌ای که چندان جذاب نیست، والمونت و کارهای دیگه‌ای که به هر حال نشون میده تسلطش رو با کار با خمیرمایه‌های تاریخی. یکی از درخشان ترین بخش های کارنامه کریر مربوط به سالها همنشینی و همکاری با لوئیس بونوئل، فیلمساز اسپانیاییه. ممکنه درباره این همکاری مختصری توضیح بدین؟ بله، دوره طولانی اینا همکاری داشتن و کار این دو نفر آنچنان سازنده بوده و که برای هر دو طرف که خواستن برای همیشه با هم همکار باقی بمونن. تو هم کتاب معروف خاطراتش مونوئل میگه که پس از آشنایی با ژان کلود کریر دیگه حاضر نبوده با هیچ فیلم نام نویس دیگه کار کنه، برای اینکه بهش به
افکار او، ایده های او که خیلی هم ایده های سرراست و آسونی نبوده، وفادار بوده و میتونسته برای اونها قاب یا برابر نهاده های تصویری خوبی پیدا کنه. خیلی از حرفهای بونوئل مثلا جنبه انتزاعی داشته یا حرفهای سورئالیستی بوده یا حتی بعضی وقتا خوابها و خیالاش بوده. اینا رو ژان کلود کاریه میگرفته و از اونا یک فیلمنامه جمع و جور در میآورده که بتونه در واقع فیلم ازش ساخته بشه، آماده فیلم برداری. کریر به فرهنگ و ادبیات شرق خیلی علاقه داشت. این علاقه چه باستابی در کارنامه کاری کریر داشته؟ تا یه مرحله ای فکر میکنم تا اوایل دهه 1350 خورشیدی بیشتر این توجه معطوف هست به ادبیات و کیش‌های خاور دور مثل بودایی یا هند، چون میدونیم بر اساس مهابهارتا یا راماین چیز ساخته، کارهایی نوشته، خلق کرده و حتی منتشر کرده. اما کم کم از اوایل دهه 50 خورشیدی این توجه معطوف میشه یا منعطف میشه به طرف عرفان و شعر عرفانی ایران که چند اثر مهم در این زمینه خلق میکنه که یکیش خیلی معروف هست، کنفرانس پرندگان که بر اساس منطقه طیر عطاره که توسط پیتر بروک به روی صحنه آمد و به خصوص از دهه یه خورده دیرتر، شاید دهه 1980 میلادی، این کشمکش یا این توجه به فرهنگ شعر ایرانی خیلی عمیق‌تر میشه، به خصوص با ازدواجش با خانم تجدد که این بار بیشتر با مولانا و شعر عرفانی ایرانی آمیخته میشه. احتمالاً از رهگذر از مجرای همین توجه به فرهنگ و ادبیات ایران قدیم به هنر معاصر ایران هم توجه پیدا کرد، با فیلم با سینمای ایران آشنایی بیشتری پیدا کرد، از دوستان نزدیک عباس کیارستمی شد و تا جایی که من میدونم اینا همدیگر رو در اولین نمایش فیلم کلوزآپ در پاریس اولین ملاقات رو انجام دادن و بعد این ملاقات به آشنایی و دوستی نزدیکتر انجامید. به خواهش دوستانش گاهی وقتا نقشای کوچیکی در برخی از فیلم‌ها به عهده می‌گرفت و به خصوص در سال‌های آخر زندگیش، یعنی در پس از بگیم 20 سال، در این 20 سال اخیر خیلی کم روبروی دوربین ظاهر شد و حدس می‌زنم بازی کوتاه او در فیلم کپی برابر اصل کیارستمی در واقع یک مورد استثنایی که به خاطر لطف یا علاقه یا محبتش به فیلمساز ایرانی این کار رو انجام داده. آقای امینی ممنونم. در پایین این گفتگو دعوت میکنم که با هم صحنه‌هایی از فیلم کپی برابر اصل عباس کیارستمی رو ببینیم که ژان کلود کریر در اون نقش کوتاهی بازی کرده. Disais, rappelle-toi, tu disais que ce qui t'avait touché dans cette sculpture, c'était la sérénité du visage de la femme quand il se pose sur l'épaule de l'homme. Hein, tu disais que tu avais l'impression qu'elle avait trouvé quelqu'un sur qui elle pouvait compter exactement, et qu'elle n'était plus seule au monde. Oui, non, c'est vraiment voilà, ça, c'est madame exactement. Qui avait cette impression. Mais tu étais d'accord. Oui, non, c'est une impression très juste. Hein. Je suis d'accord, mais simplement, comment dire, là, quand on regarde la statue et puis... Excusez-moi, j'ai oublié votre nom de famille. James. Je voudrais vous dire quelque chose. Je peux vous dire. De toute évidence, vous êtes un homme érudit, sérieux. Mais vous pourriez être mon fils. C'est pour cette raison que j'aimerais me permettre de vous donner un conseil paternel. Je peux? هشتمین دو سالانه مجسمه سازی تهران با یک سال تأخیر برگزار شد و این تأخیر تنها حاشیه این رویداد مهم هنری نبود. از استعفای جمعی از برگزار کننده ها به علت مسائل سیاسی اجتماعی سال گذشته تا حذف چندین کار در میانه برگزاری این نسخه و در نهایت تعطیلی ناگهانی و زودتر از موعود دو سالانه از حواشی دیگه این نمایشگاه بودند. با
توجه به تعطیلی طولانی مدت موزه هنرهای معاصر برای تعمیرات، پهنه رودکی و تالار وحدت که امکانات نمایشگاهی زیادی ندارند برای برگزاری این دو سالانه انتخاب شدند. کارهای دو سالانه از مجسمه تا چیدمان و پروژه‌های گروهی رو شامل میشه و چند کار تعاملی هم وجود داره که مخاطب‌ها میتونن با اثر ارتباط مستقیم برقرار کنن. در کار محسن رافعی سطحی تاب مانند و معلق در فضا وجود داره که بیننده میتونه روی اون راه بره و بنا بر وزن و تعداد افرادی که روی این سطح قرار میگیرن کمی به چپ و راست مایل میشه. در یکی دیگه از آثار که مجسمه متحرک از آتنا اقبالیه، یک سینک ظرفشویی رو میبینیم که داخل اون در یک قابلمه قرار داره. جریان آب هر چند ثانیه یک بار در قابلمه رو به سمتی خم میکنه و باعث حرکت‌های تصادفی میشه. علی حاجی مرادی مجسمه واقع‌گرا از یک مرد رو در کف تالار وحدت رها کرده. این مجسمه ابعاد کوچکتری از اندام واقعی انسان داره و پاهای جمع شده و بدن تک افتاده فیگور شخصیتی آسیب پذیر رو بازنمایی میکنه. فیلم پکسل اسست یا قطع زمین اس 7 مستندی تجربی ساخته آبتین سرابی فیلمساز ایرانی. سرابی که در اغلب فیلمهاش با دیدی شاعرانه به مسائل اجتماعی میپردازه، در این فیلم هم با همین نگاه وضعیت کارگران یکی از مزارع نیشکر در کشور سنگال رو به تصویر کشیده. تماشا به بهانه اکران این فیلم در جشنواره لوکارنو در سوئیس سراغ آبتین سرابی رفته. این فیلم مستند تجربیه که داستانش روایت شاعرانه از شرایط کارگران و سختی کار در بزرگترین مزرعه نیشکر کشور سنگاله. در روایت این فیلم بیننده شاهد یک روز کامل کار این کارگرانه که از 4 صبح تا غروب آفتاب ادامه داره. اصلا قرار نبود که این فیلم با این موضوع ساخته بشه. حضور من در کشور سنگال بخشی از یک برنامه آرت رزیدنسی بود که در کنکور شرکت در این رزیدنسی من پروژه فیلمی که پیشنهاد داده بودم مستندی راجع به مراسم جادو درمانگری در آفریقا بود و این پروژه بود در ادامه فیلم مستند قبلیم با نام اهل هوا که در جنوب ایران به همین مسئله می پرداخت و مراسم آیین زار رو نشون می داد. قرار بود در سنگال به دنبال شباهت‌های مراسمشون با مراسمی که در ایران وجود داره بگردم و تحقیق کنم. در روستاها و شهرهای شمالی سنگال شمنها یا جادو درمانگران رو پیدا کردم، ولی متاسفانه هیچ کدوم از اونا اجازه ندادن از مراسمشون فیلم برداری کنیم. بیشترشون میگفتن که باید از اجنه یا ارواحی که باهاشون ارتباط داشتن صحبت کنن و اجازه بگیرن و بعد 1-2 روز بهمون میگفتن که اون ارواح که باهاشون ارتباط برقرار کردن اجازه بهمون ندادن که این کارو انجام بدیم. تا اینکه اتفاقی در شهر سن لوئی سنگال من و همکار آمریکاییم جیکوب وینر که اون هم در اون رزیدنسی مشغول به ساخت فیلم بود با یه آقای آشنا شدیم از مدیران شرکت نیشکر سنگال. با تعریف هایی که از نحوه کار و برداشت محصول برامون کرد و اینکه مزارع رو میگفت قبل از برداشت آتیش میزنن برای راحت کردن کار قطع نیشکرها، دیدیم که چه تصویرهای خوبی میتونیم داشته باشیم و چه موضوع جذابی خواهد بود. فیلم در شرایط بسیار سختی فیلم برداری شد، چه از نظر آب و هوایی و چه از نظر فشرده بودن کار. به ما اجازه مصاحبه با کارگران رو ندادن و در طول فیلم برداری یک مراقب برامون گذاشته بودن که نذاره با کارگران مصاحبه کنیم و از مشکلاتشون بگن.
و همین باعث شد که سعی کنم بیشتر با تصاویر حرفامو بزنم تو این فیلم. این فیلم روایت کلاسیک گونه سینمای مستند رو نداره و کاملا فیلمی تجربی با استفاده از پلان سکانس های طولانی و ترکیب بندی تصاویر شاعرانه با همراهی صدای خاص راوی فیلم با کلامی شاعرانه با الهام از اشعار سهراب سپهری و شب از میستیک و آداپت کردن بخشی از این اشعارشون در برگردان زبان فرانسه با توجه به موضوع فیلم در کنار موسیقی خوبی که آقای کریستوف رضایی برای این فیلم ساختن سعی کردم در تدوین و در کنار هم گذاشتن این عناصر طوری بیننده را درگیر این فیلم کنم تا در آخر فیلم به یک کلیت و جمع‌بندی برسه. Au cri des hommes qui ne peuvent parler se mêle le désert du silence. Des rythmes de corps où s'arrachent les souffles. Les regards dans la nuit qui nous parlent. Les souffles où s'arrache l'instinct de survie. بیشتر اوقات ایده موضوعات کارهام رو از یک قطعه یا مصرع یا یک بیت شعر میگیرم که اغلب تمایلم به شعرهای معاصر و مدرنه و بعد با بست و گسترش دادن اون بیت شعر به یه ساختار و موضوع جامعه دست پیدا میکنم و اون رو با مدیوم های مختلف به تصویر در میارم، یا فیلم یا ویدیو آرت یا عکاسی یا اینستالیشن. او فام او فام parler à la récolte promise celle des cannes à sucre que font frissonner les vents au milieu de ces toujours qui s'obscurcissent sans cesse. Chantez, sœurs de la plénitude, aux couleurs diaprées. Emplissez donc mon sang de vos tendres voix. Traversez les sources transparentes. این که من چرا از شعر استفاده میکنم؟ برای اینه که شعر این قابلیت رو داره که جهانی تجربه نشده رو در برابر ما میذاره که بیشتر اوقات با زندگی روزمره ما بسیار متفاوته. خب این دگرگونی ما رو به یک زایش جهان جدید میرسونه. حضور این فیلم در فستیوال روکارنو یک اتفاق بسیار خوبی بود که برای فیلم افتاد. امسال با توجه به شرایط کرونا برگزاری فستیوال روکارنو یک سری نکات مثبت و منفی داشت. نکته مثبتش از این نظر بود که بخشی از فستیوال به صورت آنلاین برگزار شد و همین باعث شد که مخاطبین بیشتری از سراسر دنیا فیلم ها رو ببینن. ولی نکته منفیش این بود که حضور در جشنواره‌های در سطح لوکارنو این امکان رو به کارگردانان جوان میده که با افراد حرفه‌ای سینما از تمام دنیا از نزدیک آشنا بشن تا بتونن پروژه های آتی خودشون رو به اونا معرفی کنن و راه رو برای فیلم بعدیشون هموار کنن و با مخاطبینشون از نزدیک گفتگو کنن. ولی خب متاسفانه هیچ کدوم از این اتفاقا امسال به خاطر بحران کرونا نیفتاد. سرخیو لارن عکاس شیلیایی اولین عضو آژانس عکس مگنوم از آمریکای جنوبی بود. نگاه خاص او به عکاسی کار به عنوان عکاس خبری رو براش مشکل می‌کرد، چون عکس‌هایی که می‌گرفت اغلب با تعاریف و انتظارات آژانس‌های خبری و مطبوعات جور در نمی‌اومد. برای همین فعالیتش به عنوان عکاس خبری کوتاه بود، اما در همین دوره کوتاه هم عکس‌هایی از خودش به یادگار گذاشت که در مهمترین مجموعه ها و موزه ها نگهداری میشن. تماشا سری زده به نمایشگاهی از آثار سرخیو لارن در بنیاد هانری کارتیه برسون در پاریس.
وقتی سرخیو لارین عکاس 27 ساله شیلیایی به لندن میرسه، انگار به یک سیاره دیگه پا گذاشته. به یک دکور تئاتر غم‌انگیز و سرد. سرخیو لارین در آغاز دهه 30 میلادی در خانواده بسیار مرفه در شیلی به دنیا آمد. پدرش معمار روشنفکری بود که تعداد زیادی کتاب ادبی و هنری از اروپا تهیه می‌کرد. همین برای پسرش سرخیو امکان رشد فرهنگی و همینطور آشنایی با عکاسی رو فراهم کرد. برای اینکه پدرش رو متقاعد کنه که میتونه عکاس قابلی بشه، 3 از عکساش رو برای موزه هنرهای مدرن نیویورک فرستاد. اونا هم هر 3 عکس رو ازش خریدن. این ماجرا اواسط دهه 50 میلادی اتفاق افتاد و همین عزم اون رو جزم کرد که عکاس بشه. لارین در اون زمان احساس میکرد در شیلی زندانی شده. هرچند که شیلی کشور بزرگی بود و یه جور شاعرانگی داشت که برای لارین جذاب بود. لارین تصمیم گرفت به کمک یه دوست از بریتیش اینستیتوت درخواست بورس بکنه تا بتونه یه مدت طولانی در لندن بمونه. زمستان 1958-59 رو در لندن گذروند. سفر به لندن فرصتی بود تا سر راه توقفی در پاریس بکنه و عکاس شهیر هانری کارتیه برسون رو ملاقات کنه. سختگیری کارتیه برسون در عکاسی سرمشق براش شد. وقتی سرخیو لارین به پاریس اومد، یه مجموعه عکس که در کوچه های سانتیاگوی شیلی از بچه های خیابونی گرفته بود با خودش آورد. این گزارش رو به کارتیه برسون نشون داد و او هم در جا تصمیم گرفت که لارین رو به عضویت آژانس عکس مگنوم در بیاره. مجموع عکس‌های لندن در اون زمان چاپ نشدن چون بعد از گذروندن 6 در انگلستان اون به آژانس مگنوم پیوست و دیگه دائما در سفر بود و فرصت رسیدگی به این عکس‌ها رو پیدا نکرد. وقتی من این تصاویر رو در آرشیو و قفسه‌های مگنوم پیدا کردم، فکر کردم کتابی از اونا درست کنم و با خود او هم در این مورد مشورت کردم. اواخر دهه 90 میلادی یک کتاب کوچیک که شاملش 30 عکس میشد چاپ کردیم. بعد از اون لارین ماکتی برای من فرستاد و پیشنهادهایی برای اضافه کردن تعداد دیگه عکس کرد و در نتیجه کتابی که پاییز امسال درآوردیم نتیجه این رفت و برگشت ایده با خود سرخیو لارینه. اصرار من همیشه بر اینه که عکس‌هایی رو در کتاب‌های او بذارم که خودش انتخاب کرده. فکر می‌کنم که حتما باید خود هنرمند در انتخاب کاراش مشارکت کنه. این مجموعه لندن عکس‌های یک دستی رو شامل میشه چون همه اونا در یک زمستان گرفته شده. در دورانی که در لندن به خاطر آلودگی غبار زیادی در هوا بوده. گویا یه موقعی از سال بوده که نمی‌شده دورتر از 3 متر رو دید. در این غبار پیکرهای تیره رنگ با کلاه شاپو شبیه ارواح به نظر میان. همه این رهگذرانی که در محله تجاری شهرن، بانکدارای کلاه به سر، افراد با نفوذ طبقات بالای جامعه. سرخیو لارین در این مجموعه به هیچ وجه به دنبال ثبت بناها و تهیه گزارش توریستی از شهر نبوده. به نظرم رو زمین میشسته و دوربین کوچیک لایکاشو در دست میگرفته و قاب میبسته. او خودش اصطلاح زیبایی برای این دوربین لایکا داشت، مستطیلی در دست. چون با این دوربین قابی مستطیل شکل میبنده و در نتیجه انگار که مستطیلی تو دستش داره و همونطور که خودش میگه بازیش اینه که با اون مستطیل چه کار میتونه بکنه. Thank you.
سرخیو لارین کسی که اهمیت زیادی به فضای خارج از قاب تصویر میده. خیلی اوقات بخشی از بدن آدمایی که در عکس میبینیم خارج از قاب قرار گرفته. اونها رو در حال ورود یا خروج از عکس میبینیم. درست مثل سینما. با این کار او فضایی باز خلق میکنه و به ما این آزادی رو میده که چیزایی رو که بیرون از عکس در جریان تخیل کنیم. برنامه این هفته هم تموم شد. ممنون که بیننده ما بودید. مثل همیشه یادآوری میکنم که تماشا رو میتونید روی یوتیوب و وبسایت بی بی سی فارسی ببینید و گزارش های ما رو هم روی شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. تا برنامه بعد، خداحافظ.